اگه یک کسی بگه که یک صلوات بر پیغمبر صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجه، این ظرفیت و این پتانسیل را داره. نمیگم هر صلواتی هر که بفرست، اما صلوات بر پیغمبر اکرم این ظرفیت را داره که یک آتش عظیمی را خاموش کنه. اگه درست انجام بده یه همچه قدرت. ما از این جریان ختم صلوات ها اینا غفلت نکنیم، مخصوصا وقتی توأم با اطعام و انعام باشه، آدمی مهمانی بده، یه در دوستان پاک رو دعوت بکنه، به یه ساعتی رو با توجه به اولیاء خدا باز صلوات بر اونها بگذاره، چشمه های نور می جوشه، بسیاری از بلاها رفع میشه. اینا سبک نگیر، خیال نکنیم همه چیز در سایه تکنولوژی حاصل میشه. نه، خیلی چیزاست که تکنولوژی درونی میخواد، توجهات میخواد، توسلات میخواد و اینا خیلی مشکلات میتونه حل